گاهی وفاداری فقط یک کلمه نیست. یک احساس عمیق است که حتی زمان هم نمیتواند آن را از بین ببرد. در یک شهر کوچک، پیرمردی به نام حسین با سگ وفادارش لئو زندگی میکرد. هر روز صبح وقتی حسین برای خرید به بازار میرفت، لئو تا دروازه شهر او را همراهی میکرد و هر عصر منتظر بازگشتش میماند. بازار شهر پر از بوی نان تازه و صدای قدم‌های مردم بود. حسین وقتی از کنار مغازه‌ها عبور می‌کرد، لئو با سر پایین و گوش‌های تیز همراهش بود. یک روز سرد زمستانی، وقتی برف آرام روی زمین می‌نشست، حسین مثل همیشه از خانه بیرون رفت. او قبل از رفتن دستش رو روی سر لئو گذاشت و گفت: دوست قدیمی من، زود برمیگردم. اما آن روز حسین دیگر به خانه باز نگشت. ساعتها گذشت. شب شد و برف سنگین تر شد. خانواده نگران شدند و همه جا را گشتند. بعد از چند روز خبر رسید که حسین در راه بیمار شده بود و دیگر نتوانسته بود بازگردد. از آن روز لئو هر صبح به همان جایی میرفت که آخرین بار صاحبش را دیده بود. کنار جاده می نشست، در هوای سرد زمستان به آینده نگاه می کرد. مردم شهر هر روز دلشان برایش میسوخت. بعضی برایش غذا می آوردند، اما لئو فقط چند لقمه می خورد و دوباره به جاده نگاه می کرد. فصلها تغییر کردند، اما لئو هنوز همانجا بود. بعضی می گفتند فراموش کرده. اما یک پیرمرد دانا گفت: نه، او فراموش نکرده. او فقط به قولی که در دلش داده وفادار مانده است. سالها گذشت. لئو پیر شد، اما هر روز کنار جاده می نشست، در هوای سرد زمستان به آینده نگاه می کرد. مردم شهر هر روز دلشان برایش میسوخت. بعضی برایش غذا می آوردند، اما لئو فقط چند لقمه می خورد و دوباره به جاده نگاه می کرد. فصلها تغییر کردند، اما لئو هنوز همانجا بود. بعضی می گفتند فراموش کرده. اما یک پیرمرد دانا گفت: نه، او فراموش نکرده. او فقط به قولی که در دلش داده وفادار مانده است. سالها گذشت. لئو پیر شد، اما هر روز کنار جاده می نشست، در هوای سرد زمستان به آینده نگاه می کرد. مردم شهر هر روز دلشان برای او می سوخت. بعضی برایش غذا می آوردند، اما او فقط چند لقمه می خورد و دوباره به جاده نگاه می کرد. فصلها تغییر کردند، اما لئو همچنان وفادار ماند. سالها بعد مردم برایش جایی آرام کنار جاده ساختند، جایی که همیشه منتظر ماند. آخرین روز زندگی لئو، او دوباره به همان جاده رفت، آرام نشست و به مسیر نگاه کرد. انگار می‌دانست کسی که دوستش دارد همیشه در قلبش حضور دارد. مردم شهر هیچ وقت آن سگ را فراموش نکردند. آنها یاد گرفتند که وفاداری گاهی از زمان هم فراتر می‌رود و عشق واقعی هرگز پایان نمی‌یابد.